سلامه. میشه بدونیم شغلتون چیه و منبع درآمدتون از کجاست؟ پرسیدن داره دیگه. از قیافش معلوم نیست چی کاره است. معلومه دیگه، نون بازو که نه، نون زانو میخوره. من باید کشکار هستم. آخر زمان دیگه، هر روی اسم جدید، یه شغل جدید، یه کرم جدید از خودتون در میارید. بادکشکار جدیده؟ چجور شغلیه؟ هر جایی که درد کنه، ورم کنه، باد کنه، کبود بشه، من خوبش میکنم دیگه. بچه شغل خوبی چقدر میلولی بچه جون. یه جا وایسه دیگه، آروم قرار نداری یا مستقیم بگو میخورم. کارا چیه میکنی؟ آخ جون، من چالش دوست دارم، منو به چالش بکش. شما یه جوک میگی، اگر من خندیدم پیجامو میدم به شما. قبوله. یه روز رفته بودم قزوین، اونجا یه مرده برام خیلی لایت بازی در بود، ولی من یه جوری زدم پسش که ننش شد دلوا پسش. خب من نخندیدم، حقیقتا خنده‌دار نبود. گوتی که خارش میکنه خودش سفارش میکنه. تو هم آروم و قرار نداری، یه جا بند نیستی، دنبال سفارشی. بخوام من به شما یه چالش بدم. خب چی به من میرسه؟ اگه من خندیدم زانوام براتون خاکی میکنم. اینو هستم، اینو اوکیم. چلو شرکت زانوزنی داری؟ حتی دخترام اینقدر اشوه نمیان. چی آخه؟ بریم؟ بریم. یه روز یه مرده وای. میذاشتی حرفشو بزنه، بعد خودتو رسوایی دو عالم میکردی. حیف درد زایمان ننت، حیف تیری که بخواد به تو زده بشه. برو دنبال زندگیت بابا. من 16 سالمه. میشه بدونیم شغلتون چیه و منبع درآمدتون از کجاست؟ پرسیدن داره دیگه. از قیافش معلوم